3 تا عامل برای موفقیت لازم هست. یکی فکر، تفکر، و یکی تحرک و تلاش، و یکی توکل. خیلی ها شاید فکر مثبت و خوب داشته باشند، اما فکری که توأم و همراه با تحرک و تلاش نباشد، اون فکر مرده هست. اون فکر زنده و پویایی نیست، چون تحرک فکرها رو پویا میکنه. اون فکر نمود پیدا نکرده، چون در حد یک نیت بوده، در حد یک آرزو بوده، در حد یک فکر بوده. هزینه اون فکر رو پرداخت نکردن، فکر مثبت. چون هر فکری خصوصا تو زمان ما هزینه های زیادی باید پرداخت بشه. امروز در کل جهان اسلام و جهان غیر اسلام بیشترین کسانی که در زندان ها هستن متفکرینن، دانشمندان و نویسندگان و فرهیختگان و علما و مخلصینی که اهل مداهنه و اهل مجامله و اهل چاپلوسی نیستن. پس تفکر خودش دوباره 3 مقوله داره: فکر کردن، مثبت فکر کردن، جهانی فکر کردن. خدا اگر فکری به من و تو داده، این سرمایه‌ای است که متعلق به کل بشریته، نه تنها به کل جهان اسلام. ثمره هر فکری برای کل بشریته. حالا این فکر مثبت غیر مسلمان داشته باشه یا این فکر مثبت مسلمان داشته باشه. پس فکر کردن و مثبت فکر کردن و جهانی فکر کردن بعد میاد چه تزریق میشه با تلاش و تحرک، نمود پیدا میکنه. هر کسی کار میکنه اشتباه میکنه و خداوند متولی اشتباه اون میشود. هر کسی قدم برداره قطعا اشتباهایی هم داره، لغزش‌هایی هم پیدا میکنه. قرار شده ما مریض نشیم، یعنی بدن سالم قرار نشده تا آخر عمرش مریض نشه. خب در مسیر کار، در مسیر راه اشتباه‌هایی هم پیش میاد، اختلاف‌هایی هم پیش میاد. 2 تا دوست همفکری که برای یک برنامه‌ریزی کردن، وقتی که فعالیت‌ها منشعب میشه شاید اختلاف نظر پیدا بکنن. خداوند متولی انسان‌های صادق و مخلص که دغدغه اصلاح جامعه خود دارند متولی اشتباهات اونها میشه و در طول مسیر اونها رو محک میزنه و چه مسائل جانبیشون برطرف میشه و یک چیز خوب و یک شخصیت خوب شکل میگیره. به خاطر که مغرور نشیم، عامل سوم برای موفقیت که توکل باشه، اونم شرطه که این کارهایی که من و تو انجام میدیم، توفیقاتی که نصیبمون میشه برای خدمت به خلق خدا، برای جامعه خود، همش برمیگرده به خودش. توکل یعنی سندیت خداوند در برنامه ها. این که عامل هر موفقیتی رو خدا ببینید و این جمله رو بگید: هذا من فضل ربی. انسان هایی که توکل به خدا دارند و قبل از اون تفکر مثبت داشتن و تلاش مثبت داشتن، توکلشون به بار می نشینه و این آیه در حق اونها صدق میکنه: و ما رمیت اذ رمیت ولکن الله رما. دیگه هر تیری تو بزنید به هدف میخوره. تو زدید ولی تو نزدید، ما اونو به هدف رسوندیم. این آیه قرآنیه. دیگه خداوند متولی شما میشه. دیگه ان الله یدافع عن الذین آمنوا میاد. دیگه ان تنصروا الله ینصرکم میاد. اگر خدا رو نصرت کنی، خدا شما رو نصرت میکنه. خداوند دفاع میکنه از کسانی که ایمان آوردن و ایمانم 2 طرف داره.
دو طرف قضیه هست. یکی ایمانی که خودتون نجات بدید، این خیلی کم رنگه. یکی تقوایی که خودتون نجات بدید. یکی علمی و حرکتی که خودتون نجات بدید. و یکی انگیزه و تقوا و ایمانی که تو رو وادار بکنه برای خدمت به بندگان خدا، که اصل قضیه اون دومی است. ولی دومین مبنا باید داشته باشه که انسان خودش صالح باشه، بعد مصلح باشه. وقتی که انسان نیت خیرش متعدی شد، اینجا صفت ربانیت پیدا میکنه، چون خداوند خیرخواه بندگانش است و پیامبر صلی الله علیه وسلم خیرخواه امتش بود و خیرخواه بشریت بود. تلاش میکرد تا جایی رفت که فکرش رفت. پیامبر صلی الله علیه وسلم خروج فیزیکی از جزیره العرب نداشته مگر در سفر اسراء و معراج بعد از بعثتش. اما در خود جزیره العرب فکرش میرفت به روم، به فرس. حتی در غزوه خندق وقتی که صحابه به تخت سنگ ها و صخره هایی رسیدن که دشوار بود اونو از مسیر خندق دور بکنن، گفتن یا رسول الله کار تعطیل شده، کار به مشکل برخورده، شما یه نگاهی بیاندازید به این صخره هایی که در دل خندق هست. پیامبر صلی الله علیه وسلم آمد، پتکی رو گرفت و ضربه‌ای که زد گفت بسم الله الله اکبر. جرقه‌ای تولید شد از اون ضربه. پیامبر صلی الله علیه وسلم گفت که من قصرهای قیصر روم رو در اون میبینم. و ضربه دومی که زد جرقه تولید کرد، متلاشی شد. گفت در این ضربه قصرهای یزگرد رو میبینم، پادشاه فرس رو میبینم. با چه عزمی، با چه اعتمادی، با چه توکلی، مثل اینکه آینده روشنه و آینده روشن متوقف بر تلاش و توکل و حرکت و تصور مثبت و انگیزه های خوب ماست. انگیزه های انسان دوستی، انگیزه های خیرخواهی، انگیزه های مهربانی و شفقت، انگیزه های خوب، نیت های خوب، تفکرات خوب نسبت به دیگران، نسبت به هم نوعان خود. با این دید نگاه میکنه، ضربه به سنگ میزنه، جرقی میزنه، میگه اون قصرها را روشن کرد و ما جزو همون جرقه هستیم و اون تصور مثبت به آینده. اگر امروز در دامایی که جزوی از این مملکت پهناور ایران زمینه نمازی داریم، عبادتی داریم، خانه‌ای برای عبادت خدا داریم، این نتیجه اون جرقه و اون تصور مثبته. امروز خیلی از کشورهای که در دنیا هستن دیگه کم کم نام محمد در صدر داره قرار میگیره. یک اسلام مدرن، پیشرفته، متناسب با زمان و همراه علم و تکنولوژی و تمدن و در اوج تعهد و اخلاقیات و در اوج طهارت و پاکی. والذین جاهدوا فینا، در بازه کسانی که در راه ما، خوب دقت بکنید، والذین اسم موصوله، یکی از صیغه های عمومه، همه کس میاد والذین، بعد میاد جاهدوا، نه تنبل ها، اونهایی که تلاشگرن. جهاد، جهد یعنی اون چیزی که در توانته در طبق بذارید. والذین همه شامل میشن، تنبل و تلاشگر. ولی وقتی میگه جاهدوا، تنبل ها میرن کنار، حذف میشن. بعد میگه فینا، اونهایی که تلاشگر منفی هستن حذف میشن، خداوند با اونها کار نداره. بعد میگه فینا، به خاطر ما، مخلص، خالص. پس ما جزو والذین هستیم. وقتی که جاهدوا مطرح میشه شاید تلاشگر باشیم. وقتی که فینا مطرح میشه یعنی همش به خاطر خدا، انگیزه خدایی داشته باشیم. خیلی ها میریزن، خیلی انسان هایی که شب و روز دارن میدون، تلاش میکنن، اما خالص برای خدا و جامعه نیستن، دنبال منافع خودشون، اونا همه ریزش میکنن. فینا یعنی اخلاص.
اقرأ باسم ربک الذی خلق خلق الانسان من علق اقرأ و ربک الاکرم الذی علم بالقلم. خیلی ها مطالعه میکنن اما مطالعهشون و خواندنشون و قرائتشون به اسم رب نیست. اقرأ باسم ربک الذی نیست. مطالعه میکنن که بگن این عالمه، این دانشمنده، این فلانه، این حرفی داره، این میتونه فلانی رو مجاب بکنه. نتیجه چی میشه؟ والذین جاهدوا فینا. اگر والذین باشید، جاهدوا باشید، فینا باشید، لنهدینهم سبلنا. با دو تا از ادوات تأکید این فعل مضارع رو تأکید کرده، لنهدینهم. حالا تعهدی که خدا میده نیاز به قسم داره که برای بندگانش، یعنی خداوند اینقدر بی‌اعتبار نزد بندگانش که خدا رو قبول نداشته باشیم که وعدش رو با دو تا قسم تأکید بکنه. چرا چشم میزنیم؟ تعامل با خدا، با همه کس کار کردیم، مالمون بالا کشیدن، آبرومون رو بردن، ورشکستمون کردن، بدبختمون کردن، چکامون رو برگ خورد، به همه کس اعتماد کردیم. چرا به اونی که چکاش برگه نمیخوره، اونی که خزینش همیشه پره، اونی که هیچ موقع بر نیاید این دو کار از این دو مرد، مردی از نامرد و نامردی ز مرد، اون کسی که خلف وعده عمل نمی کنه، این صفات فقط درباره اون که فعال لما یرید هست. فقط یک نفر فعال لما یرید هست. انما امره اذا اراد شیئا ان یقول له کن فیکون. امرش بین کاف و نونه. از یه چوب خشک میتونه دریایی رو درنس بکنه.